اگر رئیس جمهور می بودی چی میکردی؟ صحیح باید اگه غلط شدم یا سر کن زک چرته آینده رئیس جمهور شوم ما ټول مشکلات در کړي دي د افغانستان په افغانستان کې چې غټ مشکل د مجردي ده شما افغانستان امی خود افغانستان اثر جوانان افغانستان هستند که آینده سازای افغانستان هستند. وطن ما رو نجات ندادیم که چون مردم ها گنج افغانستان به دست زورمندا است و در دست زورمندا است. خودم رئیس جمهور هستم. اگر من یک رئیس جمهور می شدم در افغانستان یگانه مشکلی که داره افغانستان دیده میشه امنیت است. امنیت صلح و آرامی رو برقرار میکردم و بعد از او صادرات واردات و طبقه جوان ما را دیگه سر کار میکردم شرکت ها را. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. اگر من رئیس جمهور میبودم اولین کاری که میکردم اول امنیت باید تعیین میکردیم تا که مردم از ما کسا در امنیت و آرامش زندگی کنه و پیشرفت کنه. دوم از این کسا سهمیه کنکور از بین سهمیه بندی کنکور از بین میبردم چون کسا کلگی زحمت میکشه به اندازه زحمت خود باید پیشرفت کنه و حق از او را نگیره. من به خاطر وطن خدمت میکردم صلح می آوردم. به مردم خود خدمت میکردم در قبال امنیت به مردم خود بسیار کوشش میکردم و دیگه زمینه کار برای جوانا برای محصلین فراهم میساختم و این یگانه شعار ما بود. هر کار میکنیم این چی رقم رئیس جمهور است. که رئیس جمهور می بود تو نمیکرد یک مردم مرد از خاطر از این. ما ټول مشکلات در کړي دي د افغانستان په افغانستان کې چې غټ مشکل د مجردي ده دا مجردان چې په واده نشي دا هیڅ وخت د مشکلات نه ورکي. دوه مسله د امنیت او صلح ده که چیرته په وطن کې امنیت او صلح را نشي هیڅ وخت د وطن نه آرامه کیږي. دا دوه غټ ستونزې او د مامدا افغان دواړه بای زمینه تعلیم و تحصیل برای تمام افراد افغانستان مهیا می ساختم و در این جامعه ما فقر و بدبختی را از بین می بردم و مردمی که بیخانه است مردمایی که در خیمه در گجدی ها در جایا زندگی میکنن بخشزا خانه جور میکردیم و یک سرنوشت از اونا را بساختیم تا که به افغانستان یک صلح و آبادی بیایه. انشالله تمام کارا جور میشه انشالله. اگر رئیس جمهور می بودم کشور را می ساختم و برای پلیسا کمک میکردم و تمام کسایی که غریب و فقیر را کمک و برایشان پیسه چیز میدادم و نان برایشان تهیه نمودیم. من اولین کاری که میکردم اصلاحات اداری را به وجود می آوردم و دیگه هیچ گونه تبعیض را قائل نمیشدم بین مردم و در جوانهای کشور که است برای اینا اشتغال به وجود می آوردم. اگر رئیس جمهور می بودم با وطن خوبی میکردم و غریبا را خدمت هر کس میکردم برشان. اما این رئیس جمهور ما هیچ دیگه ملت هیچ خوبی نکرده.
اولین کاری که من انجام میدادم در این باره که بوده که اولین کار مهمی که مردم در روز زیادتر نیاز داره این است که نیاز به امنیت است. یعنی اگر ما بخوایم صلح را به وجود بیاوریم نیاز به امنیت است و دوم این است تعصبات قومی را از بین میبردیم به خاطر که کل ما هستیم نیاز به چی داریم؟ یعنی نیاز داریم که به می وطن خود افغانستان کسب خدمت کنیم، یعنی باید چی کنیم تعصبات قومی را اطلاق کنیم و همه ما با هم دست به دست شده و میتونیم که کشور خود را کسب پیشرفت کنیم. چې رئیس جمهور ما وروره خدمت مې خلکو ته کوه هوایي پلونه مې جوړوله دا پل محمود خان کې څوک نشي تېرېدلی ټولې لارې بندې دي خلک عوامو ته چې کوم دی ډېر مشکلات جوړ کړی دی. اولین کار ما که رئیس جمهور می شدم خدمت به مردم می کردم با صلح سرتاسری افغانستان می آوردم و اقتصاد پیشرفت‌تر می کردم. یگانه عناصر مهمی که در کشور در اولویت قرار داره امنیت است که سرتاسر 34 ولایت کشور ما امروز جنگ و بدبختی و دیگه جریان داره. در ضمن از دیگه تعلیم و تربیت رشد می‌دادم، دیگه انکشاف میکرد کشور از این حالت بحران به یک وضعیت خوب قرار میگرفت. خدمت میکردم مؤسسات شرکت ها را فعال میکردم. دیگه یگانه کاری که میکردم بالای نیروی جوان سرمایه گذاری میکردم که جوان ما امروز انرژی بالقوه کشور ما جوان است که امروز صدها هزاران جوان به کشورهای همسایه میروند بدبختی و به گندگی به هزاران قسم وضعیت طرف میشون از میان میروند از بین میرن چون انرژی کشوری که جوان نداشته باشه هیچ چیز نداره. تا وقت جنگ و خونریزی دیگه خسته شدیم به خود. دیگه چی بگم؟ دیگه جیب پیغام داریم یک زن که به نانوار خانه بشه دیگه چی کنم؟ کرای خانه و دیگه کلی بدبختی در گردن ما. در ایران ما سیله دریق میخوریم بار کثافت افغانی بیش شد. اگر من رئیس جمهور افغانستان میشدم امروز یک طفل خود مکتب‌ها فعال میکردم، شرکت‌های فعال میکردم. امروز کارگر ما برادر جان هر کدامش یک لکسی موتر همه کلگش دریور میشید. امروز سرکای ما خراب است، چیز آب ناامن است. امروز زمین آبی نداریم، بلال هستیم، با کوه هستیم. زندگی ما چرا از ایران و دیگه کل همش آب کشی و نل کشی شده از ما چرا نمیشه؟ امروز رئیس جمهوری ما چرا نمیکنه؟ اگر من رئیس جمهور میشیدم بنا این کارا جدی میگرفتم سرش. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همینجا سخنهای خود را به خاتمه میرسانیم. به نظر ما یگانه موضوع، یگانه عامل، یگانه چیزی که نیاز داریم ما بر افغانستان یک منسجم سازی افکار است که نداریم. باید افکار منسجم میشه. اگر ما رئیس جمهور میشدم کل مردم غریبکار اینم برام خدمتکار اینم مردم بودم ما. اینا کل دلار فروشات کل سودا شدگی از اینا دلار سودا شدگی از اینا هیچ خدمت نمیکنه افغانستان د پر خدمت دغه زوریدلی ملت پر خدمت وکم ترڅو دا کړهدل او زوریدل ولس له جنگ خلاص کم. رئیس جمهور یو وطن خراب کردن، یو وطن آباد میکنه. ای سبام جنگ فکرام جنگ انتیاری پیشم دم فکشن. اگر رئیس جمهور می بودم بالای جوانان افغانستان همی طبقه جوان سرمایه گذاری میکردم به خاطر از اینکه جوانان افغانستان هستن که همی حال امنیت را قرار میکردم. اگر رئیس جمهور می بودم با مردم کار و غریبیش فریمان می ساختم. اگر رئیس جمهور می بودم با تمام ملک ما خدمت کرده بودیم، به این خاک به این وطن آزادی و استقلال و تمام چیزش ما ارزیابی میکردیم. لومړی کار چې زه ترسره کوم هغه به دا وي هغه کسانو چې ما ته په انتخاباتو کې رایه نه ده راکړې او مشخص نمایندان یې درلودو هغو ته یې رایه ورکړې هغوی به ځان ته خپلوم تر څو افغانستان کې یو ملي یووالی قایم کوم وروسته له هغې به خپلې برنامې عملي کوم. لومړی له هر څه نه مهم ما ته د ټول د افغانستان د خلکو یووالی مهم ده او هغوی به زه ټول په یو ټغر باندې راټولوم. اگر رئیس جمهور می بودیم کار میکردیم، زحمت میکشیدیم تا کشور خود خوب میکردیم.
تنها یک کار میکردم، یک معاش ثابت برای پلیس و معلمین میدادم که اینا میتونستن جامعه را درست تربیه کنن و از جامعه درست محافظت کنن. و وقتی میشد هم نظام اجتماعی درست شوه، هم سیاست درست شوه، هم فساد اداری از بین بره. تمام. در قدم نخست پلان ضرورت مبرم مردم افغانستان به امنیت است و امنیت باید برقرار شود. تا زمانی که امنیت در افغانستان حکم فرما نشود، برقرار نشود، نمیتونه که مردم افغانستان اقتصاد خود بالا ببره. هر کس وظیفه میدادم که مطابق مسئولیت ایمانی و وجدانی خود و مطابق اساسات اسلام عمل رفتار کنند. تا زمانی که گفتار خود عمل نکنیم هیچگاه با نتیجه مثبت نمیگیریم. اگر معلم است باید وظیفه وجدانی خود میکنه، اگر ملاست، اگر رامین، هر آن کسی که باید چیزی که امر خدا و رسول تو انجام بدن. موفق هستیم در قضیه بدبخت هستیم. قانون مقررات اسلام را پیاده میکردم. به وطن خیانت نمیگیم، وطن خاک وطن به وطن دیگه نمیفروختیم. سرحدات دفاع میکردم. اولین کار تامین امنیت. نسل جوان برقرار میکردم تا نسل جوان در ادارات مقرر شود. امنیت می آوردم و جنگ ختم میدادم. ما میخوایم که امنیت داخل کشور بیاید به خاطر کمی زیادتر مشکلات به خاطر نبودن امنیت. اولین کاری که انجام میدادم خاتمه جنگ در افغانستان می بود و یک صلح عمومی را در افغانستان می آوردم. رئیس جمهور که بودیم باید در اون وقت او گپ میزدیم، ولی وقت کده پیش است که نمی گپ بزنیم. فرق بین از این نباید شود که پشتون هستی، فارسی هستی، هزاره است، که تاجک است، هم یک برادر هستیم، هم مسلمان هستیم، هم باید یک مذهب، یک فرهنگ باید پیش بریم. علامت اجتماعی را رعایت میکردم و با تمام باشندگان کشور با یک سویه و با یک چشم نگاه میکردم. اگر رئیس جمهور شدم در کل ولایت افغانستان حتما یک باب مکتب در هر منطقه و ولسوالی ایجاد میکنم، به خاطر که وقتی ما پیشرفت نکنیم که تمام مردم افغانستان پوشیده با لباس علم و دانش باشد. شکر. چیزی که دیگه رئیس جمهورها کردن نمیره میکردم.